بسم الله الرحمن الرحیم. د ډاټا سټرکچر اتلسم لیکچر ته ښه راغلاست. په دې لیکچر کې به ان شاء الله مونږ یو بل موضوع باندې یو بل سارټینګ ټیکنیک باندې سره خبرې کوو چې هغه عبارت د مرج سارټ څخه دی. مرج سارټ ټیکنیک به زده کوو او همدارنګه مرج سارټ الګوریدم به ګورو چې څرنګه کولی شو د کوم الګوریدم په ثرو باندې کولی شو مرج سارټ ترسره کړو. یو خبر غواړم کوم تر دې دمه چې ته مونږ کوم سارټینګ میثډز یا سارټینګ ټیکنیکس وایل لکه بابل سارټ وایل سلیکشن سارټ او همدارنګه انزرشن سارټ هغه د هغه په تفاوت باندې مرج سارټینګ ټیکنیک یا د نورسته چې معمولا مونږ کوم سارټینګ ټیکنیکس وایو دا د هغې سارټینګ ټیکنیکس نه لږ څه متفاوت دي. فرق په دې کې دی چې مرج سارټ یا د دې نه وروسته چې کوم مونږ سارټینګ ټیکنیکس وایو دا د پرابلم سالوینګ یو خاص سټریټیژي څخه استفادې باندې مونږ ته ډیټا سارټ کوي. یعنی مونږ چې کوم انسارټډ لیست لرو یا انسارټډ ارې لرو د هغه د سارټینګ لپاره د پرابلم سالوینګ یو ډیر مشهور او یو ډیر ښه ټیکنیک چې عبارت د ډیوایډ اینډ کنکویر ټیکنیک څخه دی د هغه څخه په استفادې موږ سره ډیټا سارټ کوي چې د دې په استفادې سره د مرج سارټ ټایم کمپلیکسیټي نهایت زیات کمیږي. لکه مونږ څنګه چې مخکې ذکر کړو ببل سارټ یا سلیکشن سارټ یا همدارنګه انزرشن سارټ کې چې کوم خامیانې وي یا د هغه ټایم کمپلیکسیټي که بیا تاسې وګورئ هغه به د مرج سارټ په نسبت باندې تقریبا چې 2 چنده زیاته وي. هدف مازیگه پی است که مرج سارتینگ تکنیک نظر به او سه تا سارتینگ تکنیک های یا سارتینگ مردایی که پیش خواندیم تقریبا در نیم وقت با تفاوت نیم تقریبا فاستر تیزتر و بهتر میشه. به این خاطر ما گفتیم که مرج سارت از سارتینگ تکنیکی که استفاده میکنه از پرابلم سالوینگ تکنیکی که استفاده میکنه به خاطر سارت کردن دیتا او را ما دیواید این کنکویر تکنیک میگیم. دیواید این کنکویر یکی از پرابلم سالوینگ تکنیک است. انشالله در آخر این مضمون باز میخوانیم که چند تا پرابلم سالوینگ تکنیک ها داریم و کدامش برای کدام نوع مشکلات بهتر میباشه خوبتر میباشه. از مرج سارت که در پیشتر سارتینگ تکنیک هایی که میخواستیم او از این تکنیک از این پرابلم سالوینگ اپروچ استفاده نمیکردن و به این دلیل تایم کمپلیکسیتی از او بالا می بود. یعنی که اگر ما ببینیم ببل سارت باشه یا سلیکشن سارت باشه انزرشن سارت باشه در اوجا کل لیست برای هر یک ایتریشن یک بار از سر تا آخر دیده میشه و نظر به از او باز تایم کمپلیکسیتی از او تقریبا که نسبتا زیاد می باشه تقریبا در آردر n تایم کمپلیکسیتی از او میاد. ولی در مرج سارت که از دیواید اینڈ کنکویر الگوریتم و یا از دیواید اینڈ کنکویر پرابلم سالوینگ اپروچ استفاده میشه اینجا ما تایم کمپلیکسیتی را تقریبا به تعداد نصف به تعداد نیمایی ما کم کرده میتونیم و کم میکنیم. این چی مانا؟ وقتی که ما عملا به طریقه مرج سارت رسیدیم و دیدیم میبینیم که چطور مرج سارت از کدام طریقه استفاده کرده تایم کمپلیکسیتی را کم میکنه و به چی نوع دیتا ما را سارت میکنه. خب قسمی که گفتیم مرج سارت یکی از سارتینگ تکنیک هاست یکی از سارتینگ متد هاست که ای از دیواید اینڈ کنکویر استراتژی یا دیواید اینڈ کنکویر الگوریتم استفاده کرده دیتا ما را چی میکنه؟ سارت میکنه. یک انسارتد لیست ما را یک انسارتد ارے ما را سارت کرده میتونه و سارت میکنه. اور میایم بر ازی که فرست اف آل دیواید اینڈ کنکویر چی معنی و دیواید اینڈ کنکویر چه قسم یک استراتژی چه قسم یک پرابلم سالوینگ تکنیک یا چه قسم یک پرابلم سالوینگ اپروچ است. په ډیواید اینڈ کنکویر کې ډیواید اینڈ کنکویر لکه څنګه چې نوم نه ښکاري دته موست کامن سټریټیجي ده یوازې په الګوریدمز کې یا په اصطلاح په کمپیوټر ساينس کې نه بلکې په اکثر ډیر فیلډز کې د څخه استفاده کیږي. ډیواید اینڈ کنکویر دته وي لکه څنګه چې مونږ په اصطلاح دته د انګریزانو پالیسی وایو. د انګریزانو پالیسی سره کوم چې هغه به حکومتونه کول او مستعمره بینولي دا غوی دا پالیسی و چې یو مملکت بینیو یا یو هیواد باندې به چې یرغل کو نو اول به په هغه هیواد کې نفاق پیدا کو لکالته به شخړې رامنځته کولې هغه وګړي به په خپل منځ کې ویشل سره کله به چې تفرقه رامنځته شوه نو بیا به دوی په هغو باندې حکومت کاوه. یعنی ای از امو تکنیکایی است که ما میگیم نه که تفرقه پرتن و حکومت کنن سرشان.
یعنی اینجا ما چی میگیم وقتی که این چیز ما در گپ تکنیکال و در گپ الگوریتم و دیتا استراکچر و پرابلم سالوینگ بگوییم، وقتی که ما یک مشکل داشته باشیم، مشکل کلانتر و مشکل بزرگتر باشه و ما نمیتونیم که با اون مشکل یک حل واحد به آسانی جور کنیم، اگر میکنیم وقتی ما را زیاد میگیره، مشکل حلش بسیار کلانتر و پیچیده میشه، ما چی میگیم؟ divide and conquer. اون مشکل به چند مشکل کوچک اول تقسیم باید کنیم و بعدا برای هر مشکل کوچک ما حل کوچک پیدا کنیم. وقتی که او حل باز ما یک جای میکنیم، حل مشکل کلان ما به دست ما میخوره. این طریقه کار ما divide and conquer میگیم. divide and conquer approach یا divide and conquer تکنیک گفته میتونیم. ولی در لیست ما، در اره ما چطوری کار میشه، این متن شما با خود خوانده میتونین. همین گپایی که من وربلی میگم اینجا شما دیده میتونین و را خوانده میتونین. هدف ما از این گپی است شما اگر متوجه از این دیاگرام شوین، از یک شوین، اینجا چی شده؟ ما میخوایم که این لیست سورت کنم. این یک unsorted لیست است، یک unsorted اره است. الیمنت های خود داره 38 27 43 3 9 82 10. میخوایم این رو سورت کنم. حالا یک باری که را سورت میکنم برای ما مشکل تر میشه. ما چی میگم؟ که ما میتونم این لیست خدا با دو لیست های کوچکتر تقسیم کنم. یعنی این لیست ما وسطش پیدا میکنم، از طرف چپ تا وسط یک لیست کوچک میشه، از وسط تا طرف راست دیگه لیست میشه. این را ببینین، این یک لیست با دو لیست تقسیم شد. حالا اگر ما ببینیم نظر بر ازی که ما در این مرحله اول لیست را سورت میکردم و نظر بر ازی که حالا ما این لیست های کوچکتر جدا جدا سورت میکنم، آسانتر کدامش میشه؟ البته که لیست های کوچکتر که ما جداگانه سورت میکنم این آسانتر میشه. باز ما میگیم که عالم فرزن اگر ما یک مشکل کلان فکر کنیم، میتونیم این را فردر تقسیم کنیم. این را باز با دو لیستای کوچک تقسیم میکنیم و طرف دست راست هم باز با دو لیست کوچک تقسیم میکنیم. با همین ترتیب ما تقسیم کرده و میریم و این مشکل ما با مشکلای خردتر و خردتر و خردتر ما تجزیه میکنیم تا که به یک مرحله برسیم. این مرحله را که شما مشاهده میکنین که لیست دیگه قابلیت تقسیم شدن نداشته باشه، یعنی که دیواید شد. حالا پس ما کنکویر میکنیم، این لیست های تقسیم شده را پس یک جای میکنیم تا که پس با مو لیست واحد خود برسیم و این لیست یک سورتد لیست به دست ما میخوره. یعنی این لیست شما ببینین در اول unsorted بود، در آخر بعد از این مرحله سورت شده است. این را ما میگیم divide and conquer تکنیک که یک مشکل ما تجزیه میکنیم و با مشکلات کوچکتر و خردتر تجزیه میکنیم تا که دیگه قابل تجزیه نباشه. بعدن هر بخش خردش پس یک جای کلا میریم تا که حل کامل ما به دست بیاریم و او را حل کنیم. همین مثالی که چطور تجزیه میشه و کدام طریقه را اختیار میکنه، این را ما عملا همین مثال اینجا حل میکنم. اینجا ببینیم ما این مثال اینجا نوشته میکنم. اولا در alright یک باری باز شود. این را اینجا نوشته میکنم. مثال ما میبینیم چه قیمتایی داره. فرضاً اگر ما یک اره را داشته باشم به این شکل که این اره این الیمنت ها را داشته باشه، 1 2 3 4 5 6 7 الیمنت ها داره. من اینجا 7 جای در اره برای جور میکنم. 1 2 3 4 5 6 7. یعنی اندکس از این میشه 0 1 2 3 4 5 6. آری ای ایتم ها را اینجا نوشته میکنیم. در اندکس اول ما چی را داریم؟ 38 27 43 3 9 82 و 10. این را میخوایم که حل کنم. یعنی این یک unsorted list ما شد. میخوایم که این را sort کنم. To sort it first I have to divide it. خب بخاطر از اینکه این unsorted array خدا یا این unsorted list خدا ما sort کنم، ما چی گفتیم که ما در مرج سورت، چون اینجا ما از طریقه مرج سورت استفاده کرده میخوایم این مشکل حل کنیم. I'll just write it here. This is the merge sort technique. در این مرج سورت تکنیک ما از اپروچی که استفاده میکنیم او را ما میگیم divide and conquer. یعنی که از
divide and conquer پالیسی استفاده کرده، از divide and conquer اپروچ استفاده کرده مشکل حل میکنه. یعنی که حالا این مشکل ما در دست داریم. مشکل چیست؟ که یک لیست دارم، یک اره را دارم که unsorted است. این را شما دیده میتونید که یک unsorted لیست است که این توتال 7 element داره از 0 تا 6. یعنی اینجا lower bound ازی میشه، if I have to write it، lower bound ازی میشه 0 و upper bound ازی اره لیست ما میشه 1. اگر فرضاً ما بر ازی اره خود نام بدیم A، I have an array A which has total of 7 elements from 0 up to 6 and it is unsorted. حالا میخوایم که را سورت کنیم. به خاطر ازی که ما را سورت کنیم، مرج سورت برای ما چی میگه؟ مرج سورت برای ما میگه که لیست باید به دو سب لیست تقسیم کنیم. یعنی که مشکل بزرگتر، مشکل کلان خود به دو مشکل کوچکتر ما تقسیم کنیم. حالا اگر ما بخوایم که اره را به دو سب اره تقسیم کنم، چطور کده میتونم؟ البته وسطش پیدا میکنیم. از 0 تا وسط، از لور باوند تا مید یک بخش میشه و از وسط تا 6 یعنی که از مید تا اپر باوند دیگه بخشش میشه، به دو بخشی تقسیم میشه. حالا به خاطر از اینکه وسط یک اره را ما پیدا کنیم، ما چی میکنیم؟ ما برای یک فرمول داریم. فرضاً اگر ما بخوایم که مید یا وسطش پیدا کنم، mid means the middle or the وسط. So for that what I can do, I'll just take the lower bound, add it to the upper bound and then divide it upon 2. یعنی اگر lower bound با upper bound جمع کنیم و با 2 تقسیم کنیم، هر قیمت که آمد، هر اندکس که آمد، او اندکس وسطی ماست. مثلا در این جاری با این حالت lower bound ما چند است؟ 0 جمع upper bound 6 تقسیم 2 که میشه 6 تقسیم 2 مساوی میشه به 3. یعنی که برزی اره وسط چند است؟ 3 است. So this is the middle. این میشه مید ما. حالا اگر میخوایم که لیست به 2 بخش تقسیم کنم، بخش اولش میشه از lower bound تا mid و بخش دومش میشه از mid تا upper bound. So I'll take it like این بخش اول اره ما میشه اره ما از lower bound تا mid، یعنی که باید 0 1 2 3 element را داشته باشه. So that is for 0 1 2 and 3. در اندکس 0 چی را داریم؟ 38. در اندکس 1 27. در اندکس 2 43. در اندکس 3 3. همدارنگه دویم سب لیست د دې اره یا دویم سب اره د دې اره د اپ مید نه تر اپر باوند پورې جوړیږي. یعنی د مید نه مید جمع یو نه تر اپر باوند، ځکه چې مید موږ دی خو د اول اره سره واخیسته، د لوور باوند نه تر مید پورې موږ واخیسته، تر دریو پورې. اوس د مید نه وروسته څلورم انډکس شروع کیږي تر اپر باوند پورې. 4 5 شپږ به زموږ په دویم لیست کې راځي. 4 5 شپږ انډکس، یعنی مید جمع یو تر د اپر باوند پورې. نو دلته زموږ په څلورم انډکس کې څه وي؟ الیمنټ 9 2 اتیا او 10 په دې شکل باندې. اوس که دلته موږ متوجه شو، موږ خپل مشکل په دوو کوچنیو مشکلاتو وویشه. We divided our problem into 2 smaller sub-problems. The array has been divided into 2 sub-arrays from lower bound to mid and from mid plus 1 up to upper bound. And we repeat the same process until the array could not be subdivided. همی پروسس همی پروسیجر ما تکرار میکنیم تا وقتی که دیگه هیچ بخشی از لیست قابل تجزیه و قابل تقسیم دیگه نباشه. یعنی اگر ما ببینیم حالی این خودش یک لیست شد، یک اره شد از 0 تا 3 و اینجا یک لیست دیگه شد از 4 تا 6. حالی ما میتونم که این لیست را به 2 بخش تقسیم کنم و این لیست را به 2 بخش تقسیم کنم. یعنی میایم اول طرف دست راست، طرف دست چپ، اینجا این لیست میخوایم با 2 بخش کوچکتر، با 2 لیست خردتر تقسیم کنم. اینجا حالی برای لیست باز میره پیدا میکنم. برای میره چند میشه؟ باز همون فرمول است، lower bound جمع upper bound تقسیم 2. برای اره، برای سب اره lower bound 0 است، upper bound 3 است. یعنی اگه اینجا ما میره بخوایم پیدا کنم، این میشه 0 جمع 3 تقسیم 2 که میشه 3 تقسیم 2. 3 تقسیم 2 میشه تقریبا 1.5. ما مکملش میگیریم. چی میکنیم؟
مکملش میگیریم، بخش اشاریش میمانیم، یعنی که تا یک و نیم میشه ما مکملش میگیریم یک. یعنی آلی بخش اول از مید از میشه یک، یعنی که جای شد مید از لیست ما. آلی از لور باوند تا مید باز ده ای یک لیست میشه. لور باوند ازی چند است؟ صفر و مید یک. از لور باوند تا مید اینجا 38 وجود داره در اندکس صفر، در اندکس یک 27 وجود داره. و لیست دومی از این لیست که میشه سب لیست بادی از مید جمع یک تا اپر باوند میشه. مید یک بود نه، مید جمع یک میشه 2 تا اپر باوند تا 3، یعنی که 2 تا 3 لیست بادی از این میشه. این میشه اندکس 2 اندکس 3. در اندکس 2 43 است، در اندکس 3 3 داریم. باز میره تکرار میکنیم تا وقتی و تا حدی را تکرار میکنیم قسمی که پیشتر گفتیم تا که هیچ سب لیست دیگه قابل تجزیه نباشه. یعنی اگر ببینیم باز طرف دست چپ بیاییم، اینا ما به این خاطر طرف دست چپ میایم که کامپیوتر هم وقتی که الگوریتم باز نوشته میکنیم با می سیکونس با می ترتیب تا که دست چپ خلاص نشده باشه با دست راست نمیایم. از این لیست اولی آمدیم با دو بخش تقسیم کردیم، چپ و راست. باز در چپش آمده باز با دو بخش تقسیم کردیم، چپ و راست. باز میبینیم چپش قابل تقسیم است، بله اینا باز با دو بخش تقسیم میکنیم به این شکل، چپ و راست. آلی این خودش در ذات خود یک لیست است، یک اری است. آلی از خود لور باوند داره، اپر باوند داره. لور باوند از صفر است، اپر باوند از یک است. اگر بخوایم وسطش پیدا کنم چی میشه؟ لور باوند جمع اپر باوند تقسیم 2، یعنی صفر جمع یک تقسیم 2 میشه 0.1 تقسیم 2 میشه 0.5 سامثینگ. ما مکملش میگیریم 0، یعنی در این وقت در این حالت مید ما چند میشه؟ 0. آلی قسمی که پیشتر میکنیم از لور باوند تا مید، یعنی لور باوند چند است؟ 0 و مید چند است؟ 0. از 0 تا 0 یک لیست میشه کی داره 38 و از مید جمع یک تا اپر باوند، مید جمع یک یعنی 0 جمع یک میشه 1 تا اپر باوند از این لیست هم یک است، 1 تا 1 میشه لیست بادیش که خودش 1 میشه 27 به این شکل. حالی باز میم طرف دستی راست چپش این دیگه قابل تقسیم نیست، به خاطر که یک لیست شد که تنها یک الیمنت داره، ما نمیتونیم میره تقسیم کنیم. حالی میم طرف دستی راستش اینجا اگر ببینیم این هم یک الیمنت داره سب لیست ما، این هم دیگه قابل تقسیم نیست، نمیتونیم میره دیگه تقسیم کنیم. حالی میاریم با یک لول بالاتر. برای لیست که آمده بودیم، برای لیست ما تنها دست چپش تجزیه کرده بودیم، دست راستش مانده بود. حالی آمده دست راستی از این میگیریم. این اگر بخوایم با دو بخش تقسیم کنیم همون کار دی بیم میکنیم، میدش پیدا میکنیم. از مید یک طرف یک لیست میشه، دیگه طرفش دیگه لیست میشه. اوس د دې مید چې پیدا کو نو لور باوند اپر باوند سره جمع کو په دوه تقسیمو. دلته لور باوند څو دی؟ 2، اپر باوند 3، 2 جمع 3 15 تقسیم 2 2 نیم 2.5. نو موږ به مکمل عدد داخل مکمل چی شه دی 2، یعنی په دې لیست کې زموږ مید دا راځي، دا کېږي زموږ مید. دې لپاره چې دا سمبولونه سره غلط نشي زه به دلته د مید دپاره د یو بل رنګ نه استفاده وکړم. this is the mid, this is the mid here, this is the mid here, and this is the mid here. So now 2 is the mid. دلته موږ سره mid element دو شو، نو د لوور باوند نه تر مید پورې به زموږ یو سب لیست کیږي او د مید جمع یو نه تر اپر باوند پورې به بل سب لیست کیږي. اوس دلته لوور باوند زموږ څو دی؟ 2 او مید 2، نو 2 نه 2 پورې یو سب لیست چې د دې الیمنٹ یا د آیټم چې څوک په دې کې وجود لري هغه 3 دی، او د مید جمع یو نه تر اپر باوند پورې، یعنی مید دلته 2 دی، 2 جمع یو کیږي 3، د 3 نه تر 3 پورې، یعنی چې دا بل سب لیست به موږ سره یوازې یو الیمنٹ لري 3. انډیکس 3 دی او آیټم هم تصادفاً دلته 3 دی. So this is how we subdivide. اګه څنګه چې مخکې ویل دا طریقه مونږ تر هغه پورې پام دی لیست باندې عملی کوو تکرارن تر څو پورې چې مونږ مکمل اری مونږ مکمل لیست تر هغه پورې تجزیه شي چې هر یو سب لیست یوازې او یوازې یو الیمنت ولري چې هغه نور قابل د تجزیه نه وي. امیر آره بالایی از این ادامه میدیم. اینجا بیایم میدش پیدا میکنیم. میدی را که پیدا میکنیم 4 جمع 6
میشه 10 تقسیم 2 5 یعنی در اینجا مید میشه 5. این میشه عدد وسطی ما، الیمنت وسطی ما. از وسط طرف دست چپ یک لیست میشه، از وسط طرف دست راست دیگه لیست میشه. یعنی اگر ما فردر تقسیم میکنیم با دو بخش، می از وسط تا از لوور باوند تا مید، لوور باوند اینجا 4 است تا مید تا 5. این میشه یک لیست ما. در 4 الیمنت 9 داریم و در 5 الیمنت 82 داریم. باز لیست بعدیش که میشه از مید جمع 1 تا اپر باوند. مید 5 بود، 5 جمع 1 میشه 6 یعنی از 6 تا 6 دیگه الیمنت ما میشه اندکس 6 که عددی داره. حالا باز میم طرف دست چپش اینجا باز قابل تقسیم است به خاطر که دو الیمنت داره. مید از را پیدا میکنیم. مید از را که پیدا میکنیم لوور باوند از تقسیم یا اپر باوند از 4 جمع 5 میشه 9. 9 تقسیم 2 4 و نیم که ما عدد مکملش میگیریم 4. این میشه مید ما. در اینجا باز از لوور باوند تا مید یک لیست میشه و مید جمع 1 تا اپر باوند دیگه لیست میشه. یعنی اگر بیایم اندکس 4 و این میشه اندکس 5 که عددی 82 را داره. sorry so I'll have to write it like اندکس 5 و الیمنت 82 را داره. حالا اگر طرف دست راستش میریم اینجا تنها یک الیمنت مانده که دیگه قابل تقسیم نیست. so this is how we divide an array. this is how we divide a problem. این مکمل بخشی چی شد؟ divide شد. یعنی از اینجا تا اینجا this is the divide part. ما تانستیم که مشکل خدا به سب مشکلات، پرابلم خدا به سب پرابلمز دیواید کنیم، تا حد دیواید کنیم، تا حد تقسیم کنیم که حالی هر سب لیست ما تنها و تنها یک الیمنت داره که دیگه قابل تقسیم نیست. this is how we divide an array. حالی این خود سارت نشد. ما هدف اصلی ما چی است؟ سارتینگ است. این را باید در ذهن داشته باشیم. ما این کار را برای چی میکنیم؟ تا که لیست خود سارت کنیم. به خاطر ازی که این را سارت کنیم ما این پس چی میکنیم؟ حالی مرج میکنیم. دیواید پارتش تقسیم شد، یک بخش کار ما شد. بخش دوم کار ما چیست؟ پس چیزی که تقسیم کردیم او را پس یک جای میکنیم، با هم میاریم و به شکل با هم میاریم که لیست ما پس جور شود. لیست ما پس با یک شکل سارتد به دست ما بخوره. او طریقه چی است؟ ما این را پس میخوایم که مرج کنم. یعنی بخش دیوایدش شد، حالا دوم بخشش که مانده بخش مرجنگش است. پس یار یک جای میکنیم. یک جای چطور میکنیم؟ لیول با لیول. از طرف دست چپ شروع میکنیم. اولا این دو بخش مرج میکنیم. این را مرج میکنیم با این اندکس 0 و 1. حالا مرج که میکنیم چطور میکنیم؟ میبینیم کدام یکیش کوچکتر است او را در مرج لیست اول نوشته میکنیم، هر یکیش که بزرگتر بود او را بعدا نوشته میکنیم. یعنی اگر ما بخوایم که دو را مرج کنم باید این لیست پس به دست ما بخوره. این لیست دیواید شده، این دو تا ساب لیست جور شده بود نه، پس که ما مرج میکنم پس باید او لیست ولی در شکل سارتدش به دست ما بخوره. یعنی اگر اندکس 0 و اندکس 1 ما مرج میکنم، این دو ساب لیست را مرج میکنم، باید به دست ما یک اری بخوره که او دو اندکس داشته باشه، 0 و 1. ولی اینجا حالی مرج که میکنیم ببین چی میکنیم؟ این را مقایسه میکنیم با این 38 بزرگ است یا 27. 38 بزرگ است نه، 27 خرد است. 27 که خرد است این را اول نوشته میکنیم و 38 که بزرگ است این را بعدا نوشته میکنیم. به این شکل حالی ببینین این لیست پس به دست ما خورد نه، 0 و 1 در این مرحله که ما تقسیم کرده بودیم. ولی اینجا که به دست ما خورده با شکل sorted به دست ما خورده. اینجا unsorted بود، 38 پیش از 27 بود، اینجا 27 پیش از 38 شد، سورت شد. با می ترتیب حالی اگر بیایم این بخش این بلاک سورت شد، میایم برای بخش این را سورت میکنیم. این را که سورت میکنیم ما می کارا بالایش انجام میدیم. یعنی که حالی اندکس 2 3 را ما یک جای میکنیم تا که پس این بخش به دست ما بخوره. به خاطر ازی ما چی میکنیم؟ یک سب لیست جور میکنیم که اندکس 2 اندکس 3 را داشته باشه. ولی در اینجا ولیو که پورت میکنیم مقایسه میکنیم کدام یکیش بیشتر میاد. 33 و 43 را مقایسه میکنیم. 3 خردتر از این اول نوشته میکنیم و 43 بزرگتر از این را بعدا نوشته میکنیم. ببینید در اینجا این لیست به دست ما خورد ولی در شکل سارتدش.
حالا اگر میایم متوجه شویم ما دو بخش این لیست سورت کردیم. این لیست با دو بخش تقسیم کرده بودیم، نه 0 1 و 2 3. باز را دیگه تقسیم کردیم. وقتی که پس مرج کردیم 0 1 اینجا مرج شد، 2 3 اینجا مرج شد، یعنی که هر دو بخش این لیست ما سورت شدن. ولی به خاطر ازی که پس این لیست به دست ما بخوره 0 تا 3 ما باید یا را پس مرج کنیم، یعنی که ای باید مرج شوه با ای تا که این لیست به شکل سورتدش به دست ما بخوره. به خاطر از این ما چی میکنیم؟ پس هر دو را مرج میکنیم، یعنی این لیست ساب لیست و این ساب لیست مرج میشه. به خاطر از این که یا مرج شون ما یک ساب لیست، یک لیست بزرگتر به دست میاریم که 0 تا 3 باشه. 0 1 2 3. This is the list. ولی چطور ما ولیو را پلیس میکنیم متوجه ازی باشیم. ولیو را که پلیس میکنیم شروع میکنیم از لیست دست چپ خود و آیتم اولش مقایسه میکنیم اینجا با آیتم اولی لیست دست راست ما، یعنی 3 مقایسه میشه با 27. 3 که با 27 مقایسه شد و کدامش کوچکتر میاد، هر یکش که کوچکتر آمد اون میاد با لیست مرج ما، یعنی بین 3 و 27 کوچک 3 است. اینجا در اندکس 0 3 نوشته میشه. ای حل شد، یعنی که ولیو رسید. حالا قیمتی که مانده اینجا 43 مانده و در این لیست اول ایتمی که مانده 27. حالا 27 با 3 مقایسه کرد، 3 برد و پایین آمد. 37 حالا 27 با 43 مقایسه میشه، کدامش بزرگ خورد است؟ 27 خورد است. نه، این جای بادی را میگیره 27. ای هم شد. حالا اینجا 38 و دی لیست مانده، 43 دی لیست مانده، دو مقایسه میشه، کدامش خوب خورد است؟ هر یکش که خورد بود او پایین نوشته میشه 37 و ای هم شد. ایتمی که ماند 43، هر ایتمی که در هر لیست ماند او دیگه داخل خودش نوشته میشه. اینجا ما نوشته میکنیم 43 به این شکل. حالا اگر متوجه شده باشین این لیست ما سورت کردیم. این لیست که اینجا تقسیم کرده بودیم اینجا سورت شد. حالا یک طرف دست چپ لیست ما سورت شد در اینجا، ولی طرف دست راستش مانده. به خاطر از اینکه را سورت کنیم میایم با بخش آخرش، از اینجا ایرم شروع میکنیم. این هر دو باید اول مرج شون. به خاطر از اینکه یا را مرج کنیم ما باید یک لیست به دست بیاریم که اندکس 4 و اندکس 5 داشته باشه. این را میبینیم کدامش اول میای، اول 9 بعدن 82. حالا یک لیول بالاتر این را باید با این مرج کنیم تا که لیست به دست ما بخورنی، یعنی که اینجا این باید مرج شوه با ازی. So to merge them we should have a list اندکس 4 و 5 از این میگیریم و اندکس 6 از این میگیریم. حالا مقایسه میکنیم. 10 مقایسه میشه با 9. دا که با 9 مقایسه شد خورد 9 است، این میاد اینجا. حالا 10 مقایسه میشه با 82. 10 باید بیاد اینجا. 82 که در این لیست ما 82 اینجا نوشته میشه. حالا ببینین این لیست ما در اینجا سورت شد. حالا به خاطر از اینکه این سورت از این لیست را به دست بیاریم این هر دو را باید ما مرج کنیم. So what I'll do, I'll merge these two. این هر دو را اینجا مرج میکنیم. این هر دو که مرج شون از سب لیست 0 تا 3 و 4 تا 6 این باید یک لیست به دست ما بخوره از 0 1 2 3 4 5 6. حالا چطور مرج میشن؟ همون طریقه را اختیار میکنیم. ایتم اولی را با ایتم اولی مقایسه میکنیم. اینجا 3 است و اینجا 9 است، کدامش کوچکتر است؟ 3 کوچکتر است، اینجا 3 نوشته میشه. از این لیست 3 مقایسه شد و اینجا آمد. حالا ایتم بعدی 27 اینجا با ایتم اولی مقایسه میشه 9 کوچکتر است، اینجا باید 9 بیاید. این از اینجا رسید. حالا 27 با 10 مقایسه میشه، کوچکترش 10 است، اینجا نوشته میکنیم 10. این هم خلاص شد. حالا 27 با 82 27 باید اینجا بیاید، کوچکتر است. حالا 38 با 82 اینجا باید 38 بیاید، به خاطر کوچکتر است. 43 با 82 مقایسه میشه، اینجا 43 میاد. این لیست تمام شد. این لیست که تمام شد چیزی که در لیست مانده با مو ترتیب اینجا نوشته میکنیم 82.
حالا اگر متوجه شوین ما لیست خدا سارت کردیم. این لیست ما لیستی که اولا آن سارتری رو میخواستیم سارت کنیم، در این مرحله به شکل سارترش به دست ما خورد، ولی به خاطر سارتینگش ما چی کردیم؟ از این طریقه دیواید اند کانکویر استفاده کردیم. ما یک اپروچ اختیار کردیم که او چی بود؟ دیواید اند کانکویر. حالا اگر متوجه شوین در بخش اول ما تقسیم کدا می رفتیم تا که به یک حدی رسیدیم که دیگه تقسیم نمیشه. بعد از او ما پس چی کردیم؟ مرج کردیم، با سب لیستای خودم مرج میکردیم تا که پس به یک لیست واحد برسیم و این لیست واحد شکل سارتد امو لیست واحد است که ما دیواید کرده بودیم. that is divide and conquer technique. و این سارتینگ الگوریتم و یا این سارتینگ متد ما میگیم مرج سارت که با استفاده از این دیواید اند کانکویر تکنیک دیتا ما را سارت میکنه و دیتا ما را مرج میکنه. پس this is the what we can say, this is the method or this is the technique how merge sort sorts the data. ये कि merge sort چه قسم دیتا ما را سارت میکنه. that is how it do it. ولی بخاطر از اینکه این خو ما در سر تخته یا در ورقی کار انجام دادیم، درست از ویژوالی ما میبینیم و این کار انجام میدیم. ولی ما میخوایم حاصل هدف ما چی است که ما این قسم یک لیست وقتی که با چی میتیم، با کامپیوتر میتیم، با پروگرام میتیم، او باید که این کل مراحل انجام بده و برای ما در آخر قسم یک sorted list به دست ما بده. So for that we have to write the algorithm. الگوریتمش ما باید نوشته کنیم و او را داشته باشیم. To write this algorithm شما اینجا شاید متوجه چند چیز شده باشین. اویی که ما بعضی از کارها را بسیار تکرارا اینجا انجام میدادیم. او کارها چی بودن؟ اینجا وقتی که من دیوایدینگ میکردم، نه یک لیست به دو بخش تقسیم کردم. این لیست ما به دو بخش تقسیم کردم، از 0 تا 3 و از 4 تا 6. باز ما هر لیست بعدی را به همین قسم به دو بخش تقسیم کردم میرفتم تا که دیگه قابل تقسیم نمی بود. از این شما چی را برداشت میکنین؟ یعنی که این طریقه تکرار میشه، تکرارا امو یک طریقه عملی میشه بالای یک بخشی، بالای یک سب لیست ما. و این تکرار که ما انجام میتیم، ما میتونیم که از چی استفاده کنیم؟ از لوپ استفاده کنیم. ولی ما از لوپ استفاده کرده میتونیم در وقتی که ما بفهمیم که یک لیست ما چقدر دیواید میشه، ما بفهمیم که یک به اصطلاح end point از را فهمیده بتونیم. به خاطر از اینکه این مشکل ما حل کنیم، ما به خاطر تکرار از بجای لوپ از ریکرسیو کال استفاده میکنیم. یعنی اینجا چی صورت میگیره؟ ریکرژن صورت میگیره. و به خاطر از اینکه شما الگوریتم از این مرج سورت بفهمین، شما باید ریکرژن بفهمین یا ریکرسیو کالا را بفهمین یا به اصطلاح ریکرسیو فانکشن ها را باید بفهمین. شما مراجعه کنین با نوتا و کتابای سی پلاس پلاس تان، اوجا شما یک تاپیک خوانده بودین به نام ریکرسیو فانکشنز. ریکرسیو فانکشن چی میکردن؟ عبارت از او فانکشن هایی بودن که پس خدا کال میکردن. او فانکشن هایی میگیم که پس خدا کال میکنن تا یک وقتی، تا که یک کندیشن ترو باشه او خدا کال کدا میره و سبب برزو یک قسم دوران صورت میگیره، قسم گردش صورت میگیره، قسم تکرار صورت میگیره. So what we are going to do here, to do this task repeatedly، به خاطر ازی که ما این مرجنگ دیوایدینگ بخش دیواید ما بار بار همی قسم تکرار کرده و میرفتیم و در مرج ما همی کار تکرار میکردیم. اگر ما توجه شده باشین، ما اینجا چی میکردیم در مرج؟ با می ترتیب دو لیست گرفته پس یک جای میکردیم، این پروسیجر را تکرار میکردیم. اینجا ما از ریکرسیو کالا یا از ریکرسیو فانکشن ها استفاده میکنیم و از او استفاده کرده میتونیم که الگوریتم ازی را نوشته کنیم. یعنی ما یکی خلاص بگیم، به خاطر از اینکه شما الگوریتم مرج سورت بفهمین، شما باید پرکتیس ریکرژن داشته باشین. شما باید ریکرسیو فانکشن ها را در سی پلاس پلاس یا در جاوا بفهمین و پرکتیس داشته باشین تا که الگوریتم ازی را بفهمین. دیگه در الگوریتم ازی هیچ کدام چیزی نیست و بسیار با آسانی شما میتونین الگوریتم ازی را عملی کنین، ایمپلمنت کنین.